خیلی هم متوجه نشدن نتانیاهو چی داره میگه. گفت این نبردی که گذاشتیم اسمشو نبرد آهنین باید عوض کنیم بذاریم نبرد چی؟ رستاخیز. نبرد تعیین تکلیف تاریخ. این حرفای من نیست، حرفای خودشونه دیگه. اون چیزی که 2000 سال پیش 3000 سال پیش تو کتابا گفتن پارسیان میان، تو انجیل ما گفته، تو تورات ما گفته که اینا میان آخر الزمان این کارو میکنن، پسر پیغمبر آخر الزمان میاد، شده دیگه داره میشه. خیلی صریح دارن اینو بیان میکنن. الغریق یتشبث بكل حشیش. اونو که داره غرق میشه به هر دستاویز چنگ میزنه. اینو خواهش میکنم کاملا متوجه باشید که بعدا نگید چرا اینجوری میشه تو کشور، چرا بیرون کشور اینجوری شو. اونا جنگ رو جهانی و با مقیاس‌های دنیایی اداره نمی‌کنن، چون اگه اینقدر احمق نیستن که اگر قرار مقیاس‌های دنیایی انجام بدن اینقدر فاجعه درست کنن برای خودشون. کشور رو به هم زد دیگه، اسرائیل به هم خورد. می‌دونید تمام دارایی‌هاش، تمام اون چیزایی که داره نابود میشه، داره ذوب میشه، داره دست و پای آخر رو داره میزنه. و چون اعتقادی فکر میکنه میدونه جنگ آخره، تمام تلاشش رو داره میکنه. چون اون بزرگان تحریف چیشون اینو تو کله اینا کردن، که تو مخ اینا کردن شما پیروز میشید حتما، مسیح شما خواهد آمد حتما. این ورم امام که داره میگه خود را برای ملاقات با حضرت مهدی آماده کنید، انقلاب بزرگ اسلام پرچمداری حضرت حجت با مقدمه انقلاب اسلامی انجام قرار بشه و اینا که همه اینا که مقام معظم رهبری گفتن و بزرگان دین گفتن و این همه حدیث گفته و آیات دارن پشت شما، همه یه خطه، یه حرفه. نبرد آخر الزمان، مسئله آخر الزمان ما نوک قله هستی، مسئله پیچ تاریخیه. الان محبوب ترین شخصیت تو دنیا مقام معظم رهبریه، همه دنیا دوستش دارن. این جلوی ظلم وایساد. نبرد آخر الزمان. اما یه عده میخوان اینو نذارن همه اینو متوجه بشن، نذارن مردم یه فهم آخر الزمانی از این نبرد پیدا کنن، از اوضاع کشور پیدا کنن. اونایی که این فهمو پیدا نمی‌کنن، شما مطمئن باشید اکثریتی هستن که امام صادق میفرماد میریزن. امام فرمود اکثریت میریزن. دقت کنید. هشدار به همه ماها و این هشدار به این که مواظب باشیم ما جزء اونا نباشیم. دو، حواسمون باشه باید رسالتمون رو درست یه جوری انجام بدیم که کمک کنیم بقیه هم نریزن، تا این امانت رو انشالله دست صاحبش برسونیم به حول و قوه الهی، با فداکاری، با رفاقت، با دوستی، با عشق. ولو به قیمت ریخته شدن خونمونم باشه باید این کارو بکنیم.